دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. اینو گفت و از جیبش یه پاکت سفید در آورد و گذاشت روی میز. گفتم این دیگه چیه؟ داروی حشمتخانه. برگشت به سمتم و من از نگاهش فهمیدم که این نباید چیز خوبی باشه. واسه همین گفتم چه دارویی؟ به تو مربوط نیست. و با توپی پر ادامه داد اینو شبا قبل از خواب میریزی تو شیرش. گفتم بدونی که بهشون بگم؟ بله، اگه قرار بود بهش بگی که میدادم دست خودش. گفتم ولی خانم این چه داروییه که خودشون خبر ندارن؟ خیره به هم زل زد و من دیگه مطمئن شدم اون بسته سفید رنگ چیزی فرای داروه. زیر لب گفتم اما قرار ما این نبود. داشت میرفت که برگشت و گفت چی گفتی؟ گفتم قرار نبود دستم به خونه کسی آلوده بشه. یهو براق شد سمتم و گفت خون چیه قربتی؟ میگم داروه، باید بخوره. اگه بدونه ممکنه لجاجت به خرج بده و بگه نمیخوام بخورم. گفتم خب اگه داروه پس چرا به هم نمیگید چه داروییه؟ اصلا واسه چی باید اینو بخوره؟ گفتم به تو مربوط نیست. زیاد حرف بزنی هر چی داری از چنگ در میارم. آدرس خانوادت هم دارم که رفتن رشت و تو سوراخ موشی که خسرو بهشون داده قایم شدن. زندگی تک تکشون رو به جهنم میکشن. فهمیدی یا نه؟ و من بیچاره تا وقتی پای خودم وسط بود نگران هیچ چیز و هیچ کسی نبودم. اما تا اسم خانوادم میومد دست و پاهام شل میشد. اصلا من این همه سختی کشیده بودم، خودمو تو این منجلاب انداخته بودم تا خانوادم راحت باشن. من اون همه خفت کشیده بودم که لااقل آقام از بستر بلند بشه و باید تا اون زمان زبون به دهن میگرفتم. مخصوصا حالا که حشمت خان قول داده بود به عباس کمک کنه تا خوب بشه. واسه همین آروم و سر به زیر زبون باز کردم و گفتم بله خانم جان، چشم. ماستنم رفت، ولی من که آروم نگرفته بودم پاکتو برداشتم و جای زیر لباسم قایم کردم و یه دست لباس کهنه از همونایی که تازه به عمارت اومده بودم پوشیدم و 4 قدم روی سرم انداختم و حسابی صورتمو پوشوندم. بعد از نهار بود و میدونستم اون ساعت عمارت تو خلوت‌ترین حالت ممکنه، چون اهل عمارت همه برای خواب قیلوله میرفتن و خدمتکارا هم معمولاً تو اتاقاشون بودن. پاورچین از در پشتی عمارت خارج شدم و رفتم عطاری آقا رضا. مردک مفنگی پشت دخل نشسته بود و تریاک میکشید که با دیدن من بساطش رو ول کرد و دستپاچه اومد جلوتر. بله آبجی، کاری داشتید؟ با عجله پاکت رو از زیر لباسم بیرون کشیدم و جلوش گرفتم و گفتم اینی که توی این پاکت چیه؟ پاکت رو باز کرد و کمی از ماده سفید رنگ داخلش برداشت و بو کشید و کمی هم به زبونش مالید و گفت اینو از کجا گرفتی؟ صدامو بالا بردم و گفتم به تو مربوط نیست از کجا گرفتم، فقط بگو چیه؟ اگه تو جیب شوهرت پیدا کردی برو فکر آبادونت باش، چون چند ماه دیگه. گفتم چی؟ چند ماه دیگه میمیره؟ نه آبجی، میافته گوشه خونه، نمیتونه تکون بخوره. میگی چیه یا مغازتو روی سرت خراب کنم؟ مخدر خانم، جنس نابی هم هست، یه مدت بخوره جون از پاهاش میره و یه جا نشین میشه. پاکتی که از دستش گرفته بودم با شنیدن این حرف از دستم افتاد و عرق نشست روی تیره کمرم. پس ماستنم حشمت خانو چیز خور کرده بود که فلج بشه. رضا مفنگی کمی صدام کرد و دی جواب نمیدم. پاکتو برداشت از زمین و دستم داد. اطرافو نگاه کرد و گفت آبجی، بچه داری؟ بله. میگم بچه داری؟ بچه. سرمو به علامت منفی تکون دادم. باشه، اینو ببر اما جایی بذار که شوهرت نبینه. و بعد به سمت داخلش رفت و پاکت دیگه‌ای رو بیرون کشید. به جاش اینو بهش بده. بریز تو آب، شیر، شربت، چه میدونم. اینجوری شوهرت قوی میشه و بچه دار میشی. با تعجب نگاش کردم. اونقدر ذهنم آشفته بود که اصلا نمیدونستم چی میگه و گفتم هان، چی گفتی؟ میگم اگه بچه نمیخوای. اون مخدر شوهرتو ضعیف میکنه که بچهش نشه. اما اینی که من بهت میدم خوبش میکنه. ببر خونه این پاکتو جای اون پاکت بذار. اینطور نمیفهمه. با دست لرزون پاکت سفیدو از دستش گرفتم و بهش گفتم بعدم پولشو میارم و قدممو به سمت عمارت تند کردم. از در پشتی عمارت خودمو به طویله رسوندم. چادرمو سری در آوردم و تو دستم مچاله کردم و خواستم برم که جلوی عمارت خسروخان با چهره متعجبش روبرو شدم. سلام کردم و خواستم از کنارش رد شم که صداش منو سر جام خوش کرد. اونجا چی کار داشتی؟ کجا آقا؟ اومد جلوتر تا چادر مچاله شده توی دستمو بگیره که خودمو عقب کشیدم. آخرین حربم همون بود که دست پیش بگیرم. واسه همین گفتم
خسرو خان عقب بایستید. من الان دیگه یه زن شوهر دارم. گفتم اون چیه تو دستت؟ صدای حشمت خان اما یهو از پشت سرم اومد و خسرو خان یه قدم عقب رفت. چی کار میکنی خسرو؟ چشمای خسرو خان اول به من و بعدم به عموش افتاد. و سری خودشو جمع کرد. دستشو پشت کمرش برد و قلاب کرد و به عموش لبخند زد. داشتم برای مهمونی دعوتشون میکردم. حشمت خان چند قدم دیگه اومد به من نزدیک شد و جفتم ایستاد. اونقدر جفت که من حس کردم از اضطراب این لمس ممکنه پس بیفتم. ممنون. مهمونیت امشبه؟ بله. با خانواده تشریف بیارید. خسرو خان اینو گفت و ما رو ترک کرد. بعد از رفتنش حشمت خان بی تفاوت از من فاصله گرفت و رفت. حتی نپرسید کجا بودم و چرا این سر رو ریختمه. و من موندم وسط حیاط عمارت با 2 پاکتی که یکیش ضامن خانواده‌ام بود و اون یکی ضامن آسودگی وجدانم. ولی با دومی زندگی خودم میافتاد تو سراشیبی و معلوم نبود که بعد از مصرفش بتونم به اون زندگی شرطی پایان بدم یا نه. نگران وارد عمارتم شدم و لباسمو با لباس بهتری عوض کردم و خوشحال از این که بجز خسرو خان هیچ کسی منو ندیده بود 2 پاکتو جایی گذاشتم تا بعدم فکری به حالشون کنم. اما خوب میدونستم که محسنم منتظره تا شوهرش دوباره بعد از 1 ماه فلج بشه و قدرت حرکتش رو از دست بده و من نمیدونستم که اگه از دست نده چی به روز خانوادم و من میاد. تا زور که حشمت خان از بیرون بیاد دلنگرون توی راهرو قدم میزدم و هی میرفتم و میومدم. وقتی هم که اومد سلام کردم و درجا دستور داد تا نهار فراهم بشه. بالای میز نشستم و خواستم غذا بکشم که صداش در اومد. برای امشب لباس بهتری بپوش. با تعجب نگاش کردم. امشب خونه خسرو. نکنه یادت رفته؟ نه آقا، یادم نرفته. کنار من میشینی و جمله میخوری. چشم آقا. محسنم یا دخترام هر چی گفتن حق جواب دادن نداری. شیرفهم شد. سرمو پایین انداختم و برای یه لحظه دلم خواست کسی بود که اینجوری هوای منو داشت. همون جوری که حشمت خان هوای محسنم و دختراشو داشت. من از این که دائم بزرگتر و مراقب دیگران باشم خسته بودم. خسته و بیرمق و دوست داشتم لااقل حشمت خان یکم پیش محسنم از من حمایت کنه. اما چه خیال ابلهانه‌ای. سکوتمو که دید خودش ادامه داد. چیه آقا؟ چرا جوابمو ندادی؟ خواستم بهش بگم من عادت نکردم از بچگی کسی بهم توهین کنه و من بی جواب بذارمش. اما نمیدونستم باید بگم یا نه. ولی دست از خوردن کشیدم و سر بالا کردم. تو چشمام خیره شد. اما من جا نزدم و از من مجاز کردم و گفتم شما منو نمیشناسید حشمت خان. من هیچ وقت تو زندگیم تو سری نخوردم. این که گفتم جواب محسنم و دخترا رو نده برای خودت بود، نه برای اونا. تو چشماش نگاه کردم و گفتم آقا چرا همه منو از محسنم خانم میترسونن؟ چون محسنم توی این امارت میتونه به راحتی اقامتتو تبدیل به جهنم کنه برات. اینو گفت و یه قاشق از ماست به دهنش برد و ادامه داد من عاشق همین اخلاقش شدم. اینو که گفت دلم خواسته هم باز کنم و بگم که همین محسنم بلایی به سرت آورده که خودت خبر نداری. ولی از عواقبش ترسیدم و جلوی دهنمو گرفتم. تا همونجاشم من هم دست محسنم بودم و این ماجرا رو برای من ترسناک میکرد. وسط بد ماجرای گیر افتاده بودم و نه راه پس بود نه راه پیش. با اعتماد به نفس خودم رو نباختم و گفتم نگران نباشید آقا. اینجا این امارت هرگز برای من جهنم نمیشه. گفت خوبه و از صندلی بلند شد و از بالا نگام کرد. جلوی چشمای کرسوم بیا بالا و در اتاقو ببند. قاشق از دستم افتاد و آروم جوابشو دادم که گفت از زنشا خوشم نمیاد. اینقدر غذا نخور. اینو که گفتم اشتهام کور شد. چرا؟ همینجوری. توجهی نکرد و رفت بالا و من کرسومو صدا کردم. حالا که میدونستم فضوله از میزو نشون دادم و گفتم بی سر و صدا جمعش کن. میخوام بخوابم. برای غروبم حمامو برای آقا و من آماده کن. بعدم تو دلم به خودم گفتم چه غلطا. دختر حسین نجارو چه به این حرفا. و پله ها رو بالا رفتم. در اتاقو باز کردم و جلوی چشم اون همه کارگر با بی‌حیایی قدم به خلوت شوهرم گذاشتم. شوهری که دوباره نیمه لغ زیر پتو رفته بود و عضلاتش بیرون زده بود. بالشم آروم برداشتم و رفتم روی زمین دراز بکشم که با همون چشمای بسته صدام زد. بله آقا. بیا بالا. چشم آقا. آروم و با احتیاط با فاصله ازش گوشه یه تخت خواب جا گرفتم و چشمامو بستم. دوباره صداش به گوشم رسید که گفت از من که نمی ترسی. چرا اینقدر همه دلشون میخواست توی اون امارت من ازشون بترسم؟ اون از خسرو خان، این از عموش، اون از محسنم. خسته شده بودم دیگه.
نفس عمیقی کشیدم و گفتم نه آقا، چرا بترسم؟ شما مرد آروم و موقری هستید. خوب نیست. چه خوب نیست آقا؟ زن باید از شوهرش بترسه. و برگشت به سمتم و من به چشمای قرمزش چش دوختم. دستشو به صورتم کشید و من خودمو به خاطر اینکه در مقابلش اینقدر شجاع برخورد کرده بودم لعنت فرستادم. از تماس دستش با پوست صورتم تمام بدنم مورمور شد و گفتم آقا، هان، لطفاً تکلیفتونو با من بی‌نوا مشخص کنید. چه تکلیفی؟ اینو گفت و چشماشو به لبم دوخت و نزدیکتر اومد. در حالی که وحشت کرده بودم از این همه نزدیکی گفتم اگه ما رو قبول دارید بگید بدونیم. اگرم از نزدیک من شدن بدتون میاد، بازم بگید که فاصله‌مو حفظ کنم. همونطور که نگاهش روی لبم بود گفت من میدونم که تو زن 1 ساله هستی. چشم گشاد شدم و بهش انداختم و گفتم کی به شما گفت؟ همونی که پول داد تا 1 سال اینجا باشی و بعد بری. زبونم بند اومده بود. چند لحظه‌ای سکوت بینمون حکم فرما شد که گفتم دیگه چی میدونید؟ تو اینجایی که آرامش به زندگی من و محسنم برگرده. فقط همین. قلبم از شنیدن این حرفا به تپش افتاده بود و محکم تو سینم میکوبید. به سختی لب باز کردم و گفتم بله آقا، پس لطفاً بذارید روی زمین بخوابم. نفس عمیقش رو فوت کرد و سرش رو عقب برد و گفت نیازی نیست. غیر از محسنم زن دیگه‌ای به چشمم نمیاد. اگرچه هیچ چیزی بین ما جاری نبود و من خودم خوب به حقیقت آگاه بودم، اما بازم حرفاش احساس زنانه‌ای رو در من قلقلک میداد. احساس تحقیر شدن و نادیده گرفته شدن میکردم و این قلبمو میسوزون. صدای خور و پفش رفت و آسمون و من به سقف خیره موندم. دائما یاد پدرم میافتادم و دلم میخواست برم پیشش. حتی اون روز تو خوابم پدرمو دیدم. چهرهش روشن بود و نگاه نگرانش روی صورت من متوقف مونده بود. هرچی صداش میکردم اما جوابی نمیداد و فقط نگام میکرد. با تکونایی از خواب پریدم. حشمت خان با یه لیوان آب بالای سرم ایستاده بود. چته ضعیفه؟ چقدر اسم پدرتو میاری؟ ببخشید آقا. لیوانو لاجرعه سر کشیدم و گفتم نگرانشم. آخه از حالش بیخبرم. بلند شو لباس بپوش، باید بریم. غروب شده. از پنجره بیرون رو نگاه کردم. هوا تازه داشت تاریک میشد و فانوسای عمارت خسروخان دونه دونه روشن میشدن. به خودم گفتم اگه خسروخان بود هر جور شده از حالش برام خبر میگرفت. و چقدر حیف که مهربونیاشو از دست دادم. صورتمو با دست مالیدم و بعد از حشمت خان حموم کردم و مشغول پوشیدن لباس شدم که در عمارت پایین به صدا در اومد. مهین بود که اومده بود. حول دور سرم پیچیده بودم و از بالا نگاش میکردم که چطور با چشماش داره دنبال پدرش میگرده. واسه همین گفتم علیک سلام. دقیقاً مثل مادرش بدون اینکه جوابمو بده گفت پدرم کجاست؟ پایین تو سالن نشسته. و بدون حرف اضافه مستقیم رفت سراغ پدرش و من صداشو شنیدم که داشت میگفت ما داریم میریم عمارت عمو خسرو، شما نمیاید؟ حشمت خان گفت بریم و بی خداحافظی با دخترش بیرون رفت و من زیر لب غرغر کنان گفتم جون به جونتون کنم، بی تربیتین، نه سلام بلدید نه خداحافظی. و برگشتم به اتاقم. لباس آبی رنگی ته کمد افتاده بود که نمیدونستم اندازم میشه یا نه. یه پیراهن بلند آستیندار بود که یه کمربند ساده هم داشت. پوشیدم و با کمربند پشتش رو محکم کردم. موهامو ناشیانه ریختم دورم و یکم از اون مایه خوشبو به لباسم مالیدم. نمیدونم لباسایی که تو کمد بود مال محسنم بود یا دختراش. ولی هر چی که بود تصمیم داشتم برای خودم برم خرید و لباسای خودم رو داشته باشم. دلم میخواست تو این 1 سالی که خودم رو فدای خانواده‌ام کرده بودم حداقل به صورت واقعی زندگی کنم تا بعدها حسرت نخورم. معتقد بودم آدم تو هر شرایطی که هست باید با اون شرایط کنار بیاد و به بهترین حالت ممکن خودش رو وقف بده. و حالا که تو این مسیر قرار گرفته بودم چرا نباید ازش استفاده میکردم؟ عمارت خسروخان شلوغ پلوغ بود و همه در حال گفتگو و خنده که من وارد شدم. به سینی‌های شربت گوشه سالن نگاهی انداختم و قدم به شاهنشین عمارت گذاشتم. شالی اولین کسی بود که منو دید و به سمتم دوید. تنها محبتی که از اهالی عمارت نصیبم میشد همون عشق بی‌ریای شالی بود و اگه اون نبود حسابی احساس تنهایی میکردم. خانم بزرگ که با لذت به قیافم نگاه میکرد به خسرو رو کرد و گفت تا کی میخوای تنها بمونی؟ خسرو خان رو کرد به خانم بزرگ. چطور خانم بزرگ؟ یه زن جوون و ترگل برگل بگیر. همین بچه به زنم مشادت نمیکنه، هم خودت و عمارتت حسابی سر حال میشید.
خسروخان کیفور خندید. تا ببینیم خدا چی میخواد. خانم بزرگ با زیرکی صورتش رو از نظر گذروند و گفت نکنه کسی رو زیر سر داری. آروم کنار خانم بزرگ جا گرفتم و چشم به دهن خسروخان دوختم که چطور این پا اون پا میکنه. محسن هم بدجنس خندید و گفت ربابه بفهمه به سرعت برمیگرده. ایران دخت گفت عمو خسرو از اولش هم عاشق ربابه بود. 1000 تا زنم بگیره بازم بهش برمیگرده. خانم بزرگ غضبناک رو کرد به ایران دخت. اتفاقاً باید بگیره که ربابه یاد بگیره خون زندگیشو ول نکنه و بره. محسن هم چشم و ابروی اومد. به قهر رفته خانم بزرگ. خسروخان باید بره دنبالش. خسروخان که از این صحبت‌ها خوشش اومده بود تو صندلیش جابجا شد و گلویی صاف کرد و گفت دنبالش رفتم اما بر نگشت. حالا هم شما منتظر یه خبرایی باشید. لباسای پلو خوریتونم بکشید بیرون از صندوق تا ببینیم چی پیش میاد. چشم گردوندم و اعضای خانواده رو با دقت نگاه کردم. حشمت خان هرس می‌خورد و رنگش قرمز شده بود. آقا بزرگ با غرور به نوش نگاه کرد و گفت مگه تو نسل منو ادامه بدی؟ به اینا که امیدی نیست. حرفش مثل نفت بود که روی آتیش بریزی. خانم بزرگ که پاچه پاره بودن از وجناتش میبارید براق شد و گفت ببینم زن خسرو زودتر پسر میزاد یا این زن جدید حشمت. خسرو خان چشمکی زد. شاید تو الان زاییده باشه. مشخص بود از هرس دادن همه لذت میبره و من میتونستم به خوبی برق شادی رو تو چشماش ببینم. اما چراشو نمیدونستم. آقا بزرگ کمی چهره در هم کشید و گفت ولی عقدی صیغه‌ای چیزی بخون که فردا آوردیش اینجا تو عمارت حرف فراش در نیارن. خسرو خان به هموش نگاه کرد. مردم این روستا به این دست خبرها عادت دارن. چیزی نمیشه. حالا دیگه کارد میزدی خون از خانم بزرگ در نمی اومد. آقا بزرگ خندید و گفت ای پدر سوخته، زبونت با آقات رفته. خسرو خان تابی به گوشه سیبیلش داد و گفت خدا بیامرزه. امروز اگر بود خوشحال میشد حشمتو میدید. خانم بزرگ سری تکون داد. پدرت عاشق برادرش بود. بله، مریضی حشمت خان براش خیلی ناراحت کننده بود. آقا بزرگ آهی کشید. آخرش هم سرشو به باد داد. خسرو خان گفت بله، سرشو به باد دادن. با این حرفش یه دفعه جمع ساکت شد. خانم بزرگ به حرف اومد و گفت تو هنوز مرگ پدرتو از چشم ما میبینی؟ خسرو خان گریه‌ای به ابروش انداخت. اون شب من حشمتو برده بودم رشت. پدرم سالم بود وقتی میرفتم. اما 2 روز بعد خبر آوردید بی دلیل مرده. آقا بزرگ ناراحت دست به سینه‌اش برد و گفت هر وقت که دربارش حرف میزنید انگار خنجر به قلبم میکشن. چشم آقا بزرگ، دیگه حرفی نمیزنم. خدا رحمتش کنه. حرف زدنم هم الان بیفایده است دیگه. حرف خسرو خان تموم نشده یه نفر با سینی شربت وارد شد. اما یه شربت با بقیه متفاوت بود. رنگ قرمز تندی داشت و زن جوونی اونو جلوی حشمت خان گذاشت. حشمت خان که تا اون لحظه ساکت بود لب به شربت زد و گفت آلبالوه؟ خسرو خان لبخند به لب گفت همونه که از بچگی عاشقش بودی. بی توجه به بحث و جدل چند دقیقه پیش حشمت و خسرو خان هر دوی صدا زدن زیر خنده و دوباره هر کسی مشغول صحبت شد که محسنم گفت برای مراسم خواستگاری ایران دخت ربابه هم قراره بیاد. هرچی نباشه فامیله. شما که مشکلی ندارید خسرو خان. خسرو خان جرعی از شربتش نوشید و رو کرد به محسنم. شاید قبل از ایران دخت برای این پسرعموی پیرش یه اتفاقی بیفته. ربابه هم باشه چه بهتر. صدای نفس خشمگین خانم بزرگ توی گوشم پیچید و من از ترس اینکه دوباره بخواد به من فشار بیاره شالی رو محکم‌تر به خودم فشار دادم. من آشلی شجاع و جسور، کسی که از هیچ کسی حرف نمیخورد و زیر بار حرف زور نمیرفت، حالا توی عمارت اربابی به چه حال و روزی افتاده بودم و 24 ساعته تن و بدنم میلرزید. سفره شام که حاضر شد همه دورش نشستیم که خسرو خان رو کرد به من. آشلی. با تعجب به دهنش نگاه کردم که روبروم نشسته بود و دیس پلو رو برای من بالا نگه داشته بود. همه چشماشون روی ما بود که حشمت خان از اون طرف دیسو از دستش گرفت و گفت بکش. ممنونم آقا. خسرو خان رو کرد بهش. عمو جان، از این عروس تازه غافل شدی یا؟ حشمت خان بی تفاوت اما گفت غریبه نیست، خودش میکشه. خسرو خان اما ولکن نبود و دوباره گفت ولی فکر کنم اشتباه میکنی. و همونطور که این حرفو میزد ظرف گوشت و نزدیکم گذاشت و گفت آشلی مرغ بیشتر دوست داره. من که هیچی سر در نمی آوردم از این رفتارا، چشممو به بشقابم دوختم، در حالی که اصلا نمیدونستم که چرا خسرو خان باید منو به استدا بزنه یا اینکه برای چی باید سر سفره
از عمد کاری کنی که معذب بشم. بالاخره اون شام عجیب و غریب و اون شب طولانی تموم شد و شالی بعد از شام بهونه خواب گرفت. دیر وقت بود و دلم میخواست هر جایی باشم جز لابلای اون آدما. برای همین از جا بلند شدم تا برم بخوابونمش. از کنار مهین دخت که رد میشدم پاشو گرفت جلوم و با پشت پا کاری کرد که با سر خوردم زمین. صورتم محکم به میز بزرگ وسط سالن خورد و من عصبانی برگشتم به سمتش. واسه چی پاتو آوردی جلو؟ مگه آزار داری؟ اما با سکوت جمع فهمیدم که حرف بدی زدم و با گریه مهین دخت که عین ابر بهاری اشک میریخت فهمیدم تو مخمسه افتادم. محسنم تو پوست مهربون ترسناکی رفت و به دخترش اشاره زد. مهین جان دخترم، باید بیشتر مراقب پاهات می بودی. ببین آشلی رو زمین زدی. خانم بزرگ بهم اشاره کرد. آشلی، بلند شو برو. با خجالت از جا بلند شدم و دست شالی رو گرفتم و درست عین خودشون بی خداحافظی به سمت اتاق خواب شالی رفتیم. صورتم از برخورد با میز درد میکرد. شالی که حال بد منو دید، دست مهربونش رو به صورتم کشید و گونه‌مو بوسه بارون کرد. آشلی، تو میگی مادرم کی میاد؟ نمیدونم عزیزم، ولی بهتره منتظرش نمونی. آخه چرا؟ خب آخه معلوم نیست که بیاد یا نه. تو به چیزایی بهتر فکر کن. چشمای کوچولوشو بست و خوابید. یاد خودم افتادم که وقتی بچه بودم چشم انتظار مادرم به در نگاه میکردم و جز روشن هیچ کس نبود. چشمم کنار شالی گرم شد و برای لحظه خواب رفتم. خوابی که دوباره با دیدن پدرم نگران از جا پریدم. اما با دیدن خسروخان که بالای سرم ایستاده بود و نگام میکرد بیشتر ترسیدم و هینی کشیدم و خواستم جیغ بکشم که دستشو جلوی دهنم گذاشت. مهمونا رفتن. بیا بیرون. دنبالش راه افتادم و شاکی گفتم خسروخان، زهر ترک شدم. نگران پدرتی؟ از کجا فهمیدید؟ چون تو خواب ناله میکردی و مدام صداش میزدی. چرا اینقدر تو خواب صداش میکردی؟ چرا اینقدر ناله میکردی؟ گفتم همینجوری. من دیگه با اجازهتون رفع زحمت میکنم. به سمت اتاقش رفت و دوباره برگشت. فردا صبح دارم میرم رشت. اگه میای صبح اول وقت آماده باش. وسوسه شدم. ولی من حالا دیگه یه زن شوهردار بودم و ممکن بود ماجرای جدیدی برام دست و پا بشه. واسه همین محترمانه گفتم ممنونم، اما فکر نمی کنم اینجوری درست باشه. چند قدمی اومد جلو و یه دست به جیبش فرو برد و گفت چرا؟ نکنه شوهرت نمیذاره؟ دیدم حرف زدم بیفایده است و خسروخان از سر شب یه جور دیگه ای شده. از سالن بالا به سمت پله ها قدم برداشتم و گفتم نه، خودم درست نمیدونم. به هر حال ممنونم ازتون. شب بخیر. و نذاشتم حرف بزنه و از در عمارت خارج شدم. به محض خروجم حشمت خانو دیدم که از عمارت محسنم بیرون می اومد و داشت به سمت عمارت خودمون میرفت. با خودم نوچی کردم و زیر لب گفتم این بودون حشمت وحشی که میگفتن. این که مثل چی از زن و مادرش میترسه و حساب میبره. و سری با تأسف تکون دادم و قدم به اتاقمون گذاشتم. لباسمو به جای خودش برگردوندم و رفتم تا بخوابم. تو نور بیجون مهتاب نگاش کردم که چطور لباسشو عوض میکنه. تازه زیر پوش تنشم برعکس بود. چشممو بستم و با خودم فکر کردم حقشه که محسنم چیز خورش کنه. مردک انگار جادو شده. چند لحظه بعد آروم به رخت خواب وارد شد و خواست بخوابه که به سمتش برگشتم. حشمت خان، میتونم فردا برم شهر تا برای خودم خرید کنم؟ بدون اینکه نگام کنه گفت هر جا میخوای بری برو، آزادی. ممنونم. کاش لااقل یکم غیرت داشت. فرق حشمت خان با سیب زمینی چی بود پس؟ مگه من زنش نبودم؟ البته لابد نبودم دیگه که اینقدر نسبت به هم بی تفاوت بود. پوفی کشیدم و واسه اینکه فکر و خیال به سمتم نیاد سعی کردم بخوابم. صبح با صدای روشن شدن اتومبیل بیدار شدم. پریدم و زودی لباسمو مرتب کردم و روی ایوون رفتم و کلثومو صدا زدم. بله خانم. به راننده بگو صبر کنه تا بیا. میخوام برم رشت. حشمت خان بدون توجه به من که میخواستم لباس عوض کنم از اتاق بیرون رفت و من تندی کارامو کردم تا به اتومبیل برسم. از اینکه داشتم پیش پدرم میرفتم از شادی تو پوست خودم نمیگنجیدم. روی صندلی پشت جا گرفتم. خسروخان متعجب برگشت و نگام کرد. فکر کردم دیشب گفتی نمیای. گفتم خوابم آشفته شده. میترسم بلایی سر آقا جونم اومده باشه. نیومده. شما از کجا خبر دارید؟ از مریض خونه مرخص شده و رفته خونه. با این حرفش یه لحظه چشمم به حلقه‌ای توی دستم افتاد. به لباسای تنم و سر و ریخت جدیدم و به یاد دست و صورت اصلاح شدم افتادم. و دروغ چرا که ترسیدم.
یعنی آقا جان میفهمید من زن حشمت شدم چی کار میکرد؟ نکنه دوباره حالش بد میشد. واسه همین ازش پرسیدم پدرم میدونه من چی کار کردم؟ نمیدونم. بهش گفتن شوهر کردی. گفتن شوهرم کیه؟ کاغذ دستشو کنار گذاشت و گفت درباره شوهرت چیزی نگفتن بهش. نفس عمیقی کشیدم و به جاده نگاه کردم. خوشحالیمو نمیتونستم مخفی کنم. خسرو لبخند به لب گفت میارزید. به سمتش برگشتم و گفتم چی؟ صبرم. برای این که میخواستم این لبخند رو روی لبت ببینم. گفتم دیشب چرا نگفتید؟ اگه میگفتم امروز با من نمی اومدی. با حالت طعنه گفتم زنتون ناراحت نشه. تا یادش بیاد زن داره و باید دست از این کاره دو پهلوش برداره. اما اون لبخندی زد و دوباره چین به زیر چشمش افتاد. اتفاقا میگه با آشتی بیشتر رفت و آمد کن. گفتم چرا اون وقت؟ چون میدونه هر بار که تو رو میبینم سر حال میشم زنم. بی‌حوصله چشممو به جلو دوختم و صدای قار و قور شکمم تو ماشین پخش شد. دستمو روی شکمم فشار دادم. این بار نوبت خسروخان بود که لقمه‌شو بالا بگیره و بهم تعارف کنه. بگیر بخور. انگار حشمت نون نمیده بهت بخوری. با شرمندگی لقمه رو ازش گرفتم و گفتم ببخشید. فکر کردم جام میذارید واسه همین عجله کردم و نرسیدم صبونه بخورم. محاله. گاز اولو زدم و حرفشو نشنیده گرفتم. اونقدری حالیم میشد که بفهمم خسرو برای در آوردن لجه حشمته که داره به من نزدیک میشه. ولی نمیدونستم تو کجا میخواد پیش بره. ربابه به زودی میاد به عمارت. میدونم. حواست به شالی باشه. مادرش خواسته و ناخواسته به اون بچه صدمه میزنه. با تعجب گفتم به نظرتون شما چقدر بهش صدمه میزنید؟ هان. برگشتم و مصمم به چشمای مسحور کنندش نگاه کردم. دیشب از ازدواج مجددتون صحبت کردید. اونم جلوی بچه هاتون. مجیدو نمیدونم. چون تا الان با من زیاد صحبت نکرده. ولی شالی مطمئنم با اومدن زن جدید بیمار میشه. اون دختر هنوز چشم به راه مادرشه. تو این چیزا رو نمیفهمی دختر. گفتم چرا نمیفهمم؟ مگه نامادری بالای سرم نبوده؟ یا مگه بی مادر بزرگ نشدم؟ سکوت کرد و به جاده خیره شد. زیر لب ازم عذرخواهی کرد و گفت آشلی، زندگی و زنده موندن تو عمارت گیل خان پیچیده تر از اونیه که فکرشو میکنی. شالی یا باید تصمیم بگیره نامادری بیاد بالای سرش یا اینکه یتیم بزرگ بشه. گفتم یعنی شما رو بکشن؟ آخه کی؟ همونی که سالهاست مخفیانه اسم گیل خانو زنده نگه داشته. همونی که بعد از زمینگیر شدن پدر بزرگ و بیماری حشمت و مرگ پدرم تو این سالها گیل خان بوده. گفتم به حشمت خان که اصلا نمیخوره گیل خان باشه. نیشخندی زد. زیادی لطیف و مهربونه. من که کنایه کلام خسرو خانو به خوبی متوجه شده بودم صدامو پایین تر آوردم. شما گفتید حشمت وحشی و خشنه، ولی نیست. اون فقط عاشق ماه‌صنمه. همین. با طعنه خندید و گفت ماه‌صنم جادو میکنه. گفتم هر کاری میکنه لااقل این خوبه که میونه این همه حرف و کنایه خانم بزرگ کنار هم دووم آوردن. چقدر آخه تو ساده ای دختر. چطور؟ اون دوتا از عمد به جون هم میافتن تا حشمت بالاخره از یه نفر یه توله پسر پس بندازه. گفتم یعنی اونا با هم مشکلی ندارن؟ آخه کدوم عمه و برادرزاده‌ای رو دیدی که به جون هم بیفتن؟ هان، اینا بازیشونه. اون عمارت هزاران دسیسه تو خودش داره. گفتم من که سرم به کار خودم گرمه. اگرم اینجوری باشه مشخصه که حشمت خان تصمیم خودشو گرفته. تکلیفش روشنه. مثلا چه تکلیفی؟ حرفمو درز گرفتم تا درباره مسائل شخصی خودم و حشمت چیزی به خسروخان بروز ندم. لبخندی زدم و به صورتش دوباره نگاه کردم و گفتم شما آدرس خونه پدرمو دارید؟ آره، خودم میبرمت. قبلش میخوام برم از چند تا مغازه چیز میز خرید کنم براشون. باشه، میبرمت. نه ممنون، خودم میتونم. فقط آدرس خونه‌شونو بدید. نمیشه. اینو گفت و سرشو به روزنامه فرو برد و فهمیدم مرغش یه پا داره. وقتی رسیدیم راننده درو برای هر دوی ما باز کرد و جلوی یه بازار قشنگ و بزرگ پیاده شدیم. مغازه ها اونقدر رنگی و قشنگ بودن که با حجره‌های مسخره و گرد و خاک گرفته یه روستامون اصلا قابل قیاس نبودن. حتی کوچکترین مغازه هم چیزی از زیبایی و رنگی بودن کم نداشت. خسرو خان به دهن من نگاه کرد و با خوشحالی اسممو صدا زد. آشلی. بله. تا الان اینجا نیومده بودی؟ نه. اون دفعه با شالی رفتیم یه جای دیگه. اصلا اینجوری نبود. پس خوش به حالم.
اینو گفت و به سمت اولین مغازه رفت و پارچه ی حریر سفید رنگی رو بالا گرفت و به صورتم نزدیک کرد. خیلی بهت میاد. پارچه رو پایین گذاشتم و به حرص گفتم خسرو خان، میشه این کاراتون رو تموم کنید؟ بدون اینکه اصلا حرف منو داخل آدم حساب کرده باشه به فروشنده اشاره کرد و گفت یه قواره پیراهنی اندازه این خانوم بده. دندونای چفت شدم و با حرص باز کردم و گفتم خسرو خان. با آرامش برگشت به سمتم. امروزو خراب نکن. هم تو میخوای پیش پدرت بری، هم من میخوام از بودن در کنار دختر پری آرامش بگیرم. با این حرفش شدم اومد که قراره پدرمو ببینم. واسه همین بی خیال حرفاش شدم و لبخند زورکی روی لبم نشوندم و گفتم ولی لطفاً زیاده روی نکنی. من خودم خریدامو انجام میدم. پولو به فروشنده داد و پارچه پیچیده شده رو به سمتم گرفت. علالحساب اینو قبول کن. از دستش گرفتم و به سمت فروشنده یه دوره گردی که گیر سر میفروخت کشیده شدم. چند جور گیره برداشتم و اولی رو به خسرو خان دادم. بفرما. دومی رو گرفتم سمتش رو گفتم اینم برای روبابه که برگشت بهش کادو بدید. نیشخندی زد و گیره رو ازم گرفت. و سومی رو هم برای خودم برداشتم. پولش رو حساب کردم و سمت دیگه یه مغازه رفتیم. خسرو خان یه گونی برنج و ماهیشو رو گوشت برداشت و حساب کرد. معترض شدم. من پول داشتم. شما چرا حساب کردید خسرو خان؟ مگه من مردم؟ کیفور گونی برنج روی دوش کارگر گذاشت و به سمت اتومبیل هدایتش کرد. بازم بی توجه به اعتراضم لبخند ملیحی تحویلم داد. قرار نبود امروز خرابش کنی زنمو. گفتم هی منو بدهکار خودتون میکنید. الان که دیگه پول داری قصه چی رو میخوری؟ سراغ پارچه پیراهن مردانه‌ای رفتم و بعد از گذاشتن خریدا توی اتومبیل دوباره به سمت بازار برگشتیم و من رفتم سمت پارچه فروشی که بیشتر پارچه‌های مردانه میفروخت و سراغ پارچه پیراهن مردانه‌ای رفتم که از دور چشممو گرفته بود و از عمد دو رنگشو برای خسرو خان خریدم. به شیوه خودش لبخند زدم و پاکت و دستش شدم و گفتم اینم مال شما. از ته دل خندید و من دلم لرزید. من مثل تو نیستم. هرچی کادو بدی قبول میکنم. اصلا تا شب واسم کادو بخر. انگشتم و بردم بالا و تهدیدوار گفتم گرون خریدم. نه اندازی گوشه صندوقچه. باید بدوزیدش و بپوشیدش. چشم زنم. هرچی شما بگید. وقتی میگفت زنم و اذیتم میکرد انگار بیشتر خوشم میومد و دلم میخواست وقتمو کنارش بگذرونم. این چه حس لعنتی بود که در کنار خسرو خان داشتم. کنار یه قهوه خونه ایستاد و یکی از صندلی‌های بیرون قهوه خونه رو کشید و اشاره زد بشینم. بشین یه چای بخوری. بعدم سفارش چای داد و نشستیم روبروی هم. شما اینجا زیاد میاید؟ نه، خیلی وقت نیومدم. چطور مگه؟ میخوام بدونم اگه قراره خودم بیام بگم منو کجا ببرن. نمیگم بهت. وا، برای چی؟ چون میخوام هر بار خودم بیارمت. غضبناک گفتم خسرو خان. بله. چرا این همه میگم بازم شما برمیگردی سر خونه اولتون؟ چون تو دختر پری هستی. گفتم مادر من شوهر داشت وقتی شما رو میدید. شما یه جوری حرف میزنید انگار زبونم لال خدایی نکرده چیزی بینتون بوده. شونه بالا انداخت و سرخوشانه گفت شایدم بوده. گفتم چرا نمیگید و منو بازی میدید؟ بهت گفتم که من عاشق مادرت بودم. هر دو 15 ساله بودیم و جوون. گفتم اونم بود. اون؟ نه، گمون نکنم. دلش به پدر تو سنار سیشایی در آمدش و بچه توی شکمش خوش بود. خب چی شد که مرد؟ من اون زمان از امارت رفتم. خبر ندارم. گفتم کاش بود. نامادری اذیتت کرد. اذیت؟ نه، فقط این که بچه هاشو یه جور دیگه دوست داشت. یه بار بهش گفتم لباسام کثیفه، انداخت تو تشت و گفت خودت بشور که یاد بگیری. ولی فرداش لباسای صدیقه رو انداخت تو همون تشت و با صابون نشست و شست. برای اینکه فکر میکرد اینجوری میتونه شوهر بهتری براش پیدا کنه. به اینجای حرفام که رسیدم آهی کشیدم و ادامه دادم که البته صدیقه هم با بچه دار نشدنش داغ به دل روشن گذاشت. خیره به چای توی دستش گفت پری اگه بود نمیذاش آب توی دل تکون بخوره. شیرزنی بود برا خودش. چشمم به اش نشست و از پس پرده تاریکه راه دیدم و گرفته بود به سیبیلای پر آب و تابش نگاه کردم و گفتم من تا حالا توی عمرم اینقدر التماس کسی رو نکردم، ولی دائم دارم ازتون خواهش میکنم که گذشته رو فراموش کنید. به خدا با این کاراتون تنم میلرزه. دستشو به دستم نزدیک کرد و نگاهشو به هم دوخت و گفت نمیتونم. من پشیمونم. باید پری رو از حسین جدا میکردم و با خودم میبردم. اون وقت خلان زنده بود.
عین پدرم. من نباید هرگز به این عمارت برمیگشتم. باید تو همین رشت زندگیمو میکردم. برگشتن من باعث شد که پدرم بمیره. گفتم پیمانه عمر مادر من و پدر شما پر شد و به وقتش ترکمون کردن. اینقدر فکر نکنید بهش. کاش همه چیز اینجوری بود که تو میگی. یا حداقل اینکه حشمت از صنم صاحب پسر میشد. گفتم به غیر از حشمت خان عمه یا عموی دیگه ای ندارید؟ چرا؟ از مادر بزرگ خودم 7 عمه دارم که هر کدوم جایی برای خودشون زندگی میکنن. اما از مادر حشمت فرزند دیگه ای متولد نشد. گفتم سرمایه آقا بزرگ مگه چقدره؟ چی؟ میگم این سرمایه مگه چقدره که شما و حشمت خان به خاطرش با هم درگیرید؟ خیلی زیاد. اونقدر که نشه شمرد. شما دلتون میخواد به جای پدر بزرگتون بشینید؟ نگاهشو ازم گرفت و گفت یه زمانی میخواستم ولی الان دیگه نه. متاسفانه به خاطر مجید و حسین پدر بزرگ تمایل داره تا اموالشو بین من و حشمت تقسیم کنه. در صورتی که من شرعاً هیچ ارثی از دارایی‌هاش نمیبرم. گفتم تنها خوبی فقیر بودن همینه که شاید سر نون دعواتون بشه. اما سر مال و پول هرگز. تلخ خندید و نگام کرد. اگه یه روزی گمم کردی، روزی که خودتو از بند حشمت و محسنم خلاص کردی، بیا به خونه خودم تو رشت. درش همیشه به روی تو بازه. سرخندی زدم و به استکان خیره شدم. من عاشق این بودم که جای آروم بگیرم و خسروخان برخلاف حضور ربابه و اون زن مرموزی که نمیدونم کی بود برام به شدت آدم امنی به نظر می رسید. حیف که نمی شد و بعد از طلاق من به همون دنیای سیاهی که ازش اومده بودم پرتاب می شدم. دنیایی که دیگه جایی برای خسروخان نداشت. سکوتم و دید و به حرف اومد. چی شد؟ ساکتی. راستش دلم نمیخواد این همه اختلاف و نادیده بگیرم. هرچقدر که من لباسای قشنگی پوشیده باشم و آرا بیرا کرده باشم، بازم همون آشتی کشاورزم که دختر حسین نجاره. با این دستای پینه بسته خانومی کردن عمارت مال من نیست. بهتر خودمو بهش امیدوار نکنم. اینا رو گفتم و چایمو یه جور سر کشیدم و به نلبکی برگردوندم. از جا بلند شدم که برم. اما نگاه خسروخان روی من متوقف موند. گفتم چیزی به صورتم چسبیده؟ چطور؟ آخه یه جوری نگاه میکنید. حشمت مرد احمقیه اگه تو رو ول کنه و به سنم بچسبه. خودمو زدم دوباره به نشیدن و گفتم میشه بریم از اون مغازه برای خواهر برادرم سوغاتی بخرم؟ متواضعانه لبخند زد. امروز هر چی آشت خانوم بگه من در خدمتم. از آخرین مغازه با کلی خرید خارج شدیم و با کمک راننده همه رو توی اتومبیل جا دادیم. موقع پیاده شدن خسروخان روسری نخی آبی رنگی روی پاهام گذاشت و گفت بذار ببینمت. روسری رو تا زدم و روی سرم گذاشتم. نگاه خریدارانش رو به من انداخت و گفت چقدر به رنگ صورتت میاد. خواستم تشکر کنم اما با صدای راننده اون فضای بینمون شکسته شد. آقا وسیله ها رو گذاشتم دم درشون. خیلی خوب برو 1 ساعت دیگه بیا دنبالمون. گفتم شما هم میاید؟ بله قصد دارم بیام عیادتشون. در رو باز کردم و خودم رو با شوق به در چوبی که راننده نشونم داده بود رسوندم. در زدم و غلام بلند گفت بله. با ذوق داد کشیدم بله و زهر مار. صدای باقی رو میشنیدم که میگفت آبجی آشلی اومده. نه آبجی اومده. غلام با هیجان میگفت آقا جان پاشو که یوسف گم کردت اومده. در رو روشن باز کرد و به محض دیدن من با اون لباسای فاخر و شهری گوشه 4 قدش رو به صورتش نزدیک کرد و به قیصت زیر خنده. غلام از پشت سر دوید و بعدش هم نوبت باقر بود که بیان و بپرن توی بغلم. اونقدر محکم که چند قدم عقب‌تر رفتم و نزدیک بود بیفتم سر خسروخان. خسروخان با خنده گفت یواش پسرا چی کار میکنید؟ غلام و باقر روشن هر سه با دیدن خسروخان انگاری که جن دیده باشن رنگشون پرید. نگاه معناداری رد و بدل کردن و باقر یه دفعه گفت من که نیستم. خداحافظ. غلام گفت کجا میری تنهایی؟ وایسا بیام. گفتم کجا میرید کله سوخته ها؟ باقر زیر لب گفت آبجی قیافه شهری شده ولی همون آبجی آشلی سابقه. الان باید فلنگو بست. به روشن نگاه کردم و فهمیدم باید گندی زده باشن که از ترس عصبانی شدن من اینجوری دونه بدون رنگاشون عوض شد. واسه همین گفتم روشن اینجا چه خبره؟ هیچی مادر. بگو دیگه. راستش حرف شروع نشده صدای آقام از پشت سرش اومد و من نفهمیدم چجوری ولی خودمو به ثانیه‌ای روی ایوون و توی بغلش رسوندم.
سرمو دست کشید و بوسید و گریه افتاد. صداش گرفته بود و همچنان بی حال نشون میداد. روی ایوون نشست و گفت: دخترکم، کجا بودی بابا جان؟ گفتم: آقا جان، من موندم تو روستا و تمام بدهیاتو دادم. تمام وسایلتو پس گرفتم. خونتو عین دست گل نگه داشتم تا برگردی. الهی پیشمرگت بشم آقا جان. پیشمرگت بشم که تاوان بدهی منو تو داری پس میدی. این حرفو نزن آقا جان. وظیفمه. و بعد دستشو بوسیدم و با سلام کردن خسروخان آقا جان سرشو بالاتر گرفت و با خنده از جا بلند شد و دست دادن و دوباره روی سکو نشستیم. حیاط خونه کوچیک و نقلی بود، اما تمیز و با صفا نشون میداد و یه حوضم وسطش داشت. آقا جان به روشن رو کرد و گفت: پاشو برو برای بچه‌ها چای بیار. تو دلم گفتم از کی تا حالا خسروخان شده بود بچه که آقا جان اینجوری راجع بهش حرف میزد و مشکوک شدم، اما چیزی نگفتم. دخترم، شنیدم بی آقا جونت عروس شدی. سرمو روی دستش گذاشتم و گفتم: تو مریض خونه بودید آقا جانم. سرمو بوسید. خوشبخت بشی. خوب کاری کردید. روشن بهم گفت که خسروخان چقدر هوای شماها رو داشته. مدیونش هستیم تا ابد. خسروخان گفت: این حرفو نزن مرد. حرفای آقا جان یه جوری بود انگار خسروخان شوهرمه. هاج و واج با چشمام دنبال روشن میگشتم که ته حیاط در حال کندن علفای هرز باغچه پیداش کردم. به سرعت خودمو بهش رسوندم و بازوشو کشیدم. از کی تا حالا کشاورزی میکنی؟ خندید. از همون مدل خنده هایی که وقتی خرابکاری میکرد توی لبش میشست. گفتم: روشن، خودت بگو با آقام راجع به من چی گفتید؟ راجع به تو؟ گفتم: آره. چرا اینقدر آقام خسروخانو تحویل میگیره؟ چرا بهش میگه بچم؟ چی بگم آشلی؟ طبیب گفت نباید خبرای خیلی خوب یا خیلی بد و یه دفعه با آقات بدیم. ما هم اولش گفتیم شوهر کردیم. بعد گفتیم این خونه و زندگی رو خسروخان بهمون داده. بعدم گفتیم بدهی‌ها رو صاف کردی. خودش یه روز گفت آشلی زن خسرو شده که اینجوری کمکمون میکنه. با عصبانیت گفتم: خب چرا نگفتید نه؟ چون اگه میفهمید حشمت خان شوهرته دور از جونش دوباره رو به قبله میشد. گفتم: برای چی؟ با ترحم نگام کرد و گفت: اذیتت میکنه. کی؟ حشمت خان؟ نه بابا، اصلا. واقعا میگی یا برای دل من؟ نه به جان آقا، واقعا میگم. اصلا کاری به کار من نداره. اوفی کشید و گفت: شاید ره به دلش افتاده. نگاش کردم. روشن، مگه میشه به آقا بگیم خسروخان شوهرمه؟ چرا نمیشه؟ مگه خانم بزرگ نگفت برای حشمت خان افتاره با ما نشست و برخاست کنه؟ چی میخوای بگی روشن؟ وقتی تو قراره تنها بیای دیگه لازم نیست که آقات با این قلب نصف و نیمش بدون تو زن کی هستی. دستمو بردم روی پیشونیم و با حرص خاروندمش. لعنت به کله پوکتون. خسروخانو چی کار کنم؟ چه میدونم، خودت یه جوری درستش کن. روشن اینو گفت و از ترسش غذا رو بهونه کرد و رفت تو مطبخ. و من درمونده بیچاره به خسروخان که مشغول گپ و گفت با آقا جان بود نگاه کردم و تصمیم گرفتم بهش بگم و ازش بخوام برگردیم تا رسوا نشدیم. ولی آقام قبل از من صدام کرد و گفت: آشلی جان، آخه چرا زحمت کشیدی این همه خرید کردی؟ اما خسرو به جای من جواب داد: چه زحمتی حسین خان؟ بعد از عروسی باید براتون کادو می آوردیم. با چشمای گشاد شدم. به خسرو خان نگاه کردم و فهمیدم که اونم متوجه دروغ شاخدار روشن نادون شده. نگاهشو به من که تو حیاط بودم انداخت و گفت: آشلی جون، بیا خلعتیای آقا جونو بهش بده. پدرم با تواضع دستشو روی دوش خسرو خان گذاشت و من با خودم فکر کردم چرا خسرو خان باید از این شرایط تا این اندازه لذت ببره، طوری که لبخند از لبش حتی واسه لحظه‌ای کنار نره. بیا پیش شوهرت بشین دخترم. محذب کنار خسرو خان نشستم و آقا جان با لذت نگام کرد. جز خوشبختی آشلی هیچی از خدا نمیخوام. خسرو خان چشماش برقی زد و به چشمام نگاه کرد و گفت: قول میدم نذارم آب تو دلش تکون بخوره. سعی کردم با چشم و ابرو به خسرو خان حالی کنم که این رفتاراش زیاد از حده، ولی لبخند پر از آرامشش راهو برای هر حرفی بست. روشن کمی میوه شست و برامون آورد. خسرو خان خمیازه‌ای کشید و گفت: میتونم کمی استراحت کنم؟ روشن هول شده پرید و گفت: بله بله، البته آقا، بفرمایید. آقا جان رو کرد به من: آشلی جان، آقا برو برای شوهرت جا بنداز بخوابه. گفتم: ولی ما باید برگردیم، مگه یادتون رفته؟ خسرو اما گفت: تا راننده بیاد فقط یه چرت کوتاه میزنم. ولی آقام چشخوره به هم رفت: زشت دختر، مگه خونه غریبه میخوام بخوابن؟ اینجا منزل خودشونه.
برو براشون جا بنداز. روشن از جا بلند شد و در اتاق وسطی رو برامون باز کرد. و لحافا رو از گوشه ی اتاق نشون داد و گفت آشلی اونجا لحاف است. بنداز براشون. خیلی خوب روشن. تو برو. وارد اتاق که شدم خسروخان پشت سرم اومد و در رو آروم بست. شرمسار از شرایطی که توش قرار گرفته بودیم گفتم ببخشید که درگیر کارای احمق و نیروشن شدید. به هیچ وجه. بالش و تشک و واسش پهن کردم و کتش رو از دستش گرفتم که گفت آشلی بله بمون، اما نه از اون بمونا که فکر میکنی. فقط چند لحظه باش تا پدرت شک نکنه. پوفی کشیدم و گوشه‌ای نشستم. رفت روی تشک دراز کشید و گفت میتونی دراز بکشی. خیلی خسته شدی امروز. نه نشدم. چرا اینقدر اخم داری؟ مگه من چیز بدی ازت خواستم؟ نگاش کردم و گفتم خسروخان. بله. من شبا زنی رو میبینم که تو سایه میاد به اتاقتون و میره. اینجوری که شما میگید یه زن و شایدم یه بچه مخفی دارید. واسه همین میخوام بدونم از جون این آشلی بیچاره چی میخواید؟ آشلی؟ بله. 1000 زن به امارتم بیاد و بره، داغ عشق پری توی این سینه آروم نمیگیره. این داغ فقط کنار تو آروم میشه. و دستش رو روی پیشونیش گذاشت و سقف رو نگاه کرد. با ناراحتی و اضطراب گفتم با این اوضاع احوالی که من دارم و شما دارید بهتره همه چیز رو رها کنید و فراموش کنید. به خدا این به نفع هر دومونه. باور کنید اگه شما دور و برم نباشید من از پس خودم برمیام. بدون اینکه بهم نگاه کنه گفت بعدم نمیاد حشمت بفهمه که ازش انتقام بگیرید. یهو برگشت سمتم. آشلی چی شد که منو اینقدر حقیر دیدی که برای انتقام از حشمت بیام به زنش نزدیک شم؟ گفتم ولی در عمل همین کارو دارید میکنید. چه بخواید چه نخواید من زنشم. نگاه پر از سوالش رو بهم دوخت و من از منظوری که ممکن بود داشته باشه داغ شدم. اما خودم رو نباختم و گفتم یعنی چی؟ پاشد نشست و جاشو خودشو به من نزدیکتر کرد. من میدونم تو با روزی که از امارت رفتی بیرون هیچ فرقی نکردی. بله؟ تو درست عین همون روزایی هستی که دختر این خونه بودی. عین همون روزایی که پرستار شالی بودی. دیگه حسابی داشتم داغ میکردم و گفتم یعنی چی خسروخان؟ فکر کردی اگه کمترین احتمالی میدادم که حشمت مردونگی داره تو رو دستش میدادم؟ اونقدر از این حرفش جا خورده بودم و حالم داشت بد میشد و خجالت کشیده بودم که گفتم خسروخان خجالت بکشید. زیادی دارید تون میرید. کی گفته حشمت خان؟ انگشتش رو روی لبش گذاشت و گفت سس. تو 1 سال تو اون امارت هستی. بعدش این روز اولت برمیگردی به خونه پدر تو. اون وقته که تمام این نقشی که امروز بازی کردم واقعی میشه. عالی نیست؟ پدرت هم که از من خوشش میاد. عصبانی از سر جان بلند شدم و گفتم من دستمال توی جیبتون نیستم که از این دست به اون دستم کنید. کمی توی چشمام نگاه کرد. اما من کوتاه نیومدم و گفتم لطف کنید حد و حدود خودتونو رعایت کنید. خسروخان اما بی خیال نسبت به حرفای من به جای خودش برگشت و منم از اتاق خارج شدم. اما تمام بدنم داغ کرده بود و حالم به شدت بد بود. من ساده زود باور فکر می‌کردم 1 سالی عروس اون امارتم و بعدش هم در میام. و چه میدونستم که وارد این ماجراها میشم. افکار آشفته مغزمو کنار زدم. الان چیزی که مهم بود این بود که من باید ماجرای خسروخان و مادرمو جز به جز از زبون شخص دیگه‌ای میشنیدم. چطور میشد که عاشق مادرم بود اما پدرم هیچ مشکلی با حضورش تو خانواده‌مون نداشت؟ افکار بی پایانم با دیدن آقا جان از ذهنم بیرون رفت و من کنارش نشستم. آقا جان طبیب بهتون چی گفت؟ هیچی دخترم. فقط گفت استراحت کنم و از خبرای بد دور بمونم. روشن ابلهانه خندید. خدا رو شکر هیچ خبر بدی نیست. همش خبر از خوبی و خوشیه. دستم رو روی دست آقا جون گذاشتم و گفتم میگم آقا جون دیگه به روستا بر نگردید. آقا متعجب نگام کرد. چرا بابا؟ قبل از اینکه جواب آقامو بدم غلام گفت آبجی میدونستی تو راسته مسکرا دنبال شاگرد میگردن؟ میخوام برم اما آقا جون نمیذاره. گفتم به خاطر این میگم آقا جون این بچه‌ها تو روستا هیچ آینده‌ای ندارن ولی فکر کن یه روزی بشن مسکر و عطار و بقال. اون وقت خوب نیست. باقر در تایید حرفم گفت تازه اینجا میتونم برم و هر چیزی میخوام یاد بگیرم. آبجی مغازه هاشون اینقدر شلوغه که نمیدونی. همیشه هم مشتری دارن. بله آقا جون میبینی همینجوریش هم از روستا برای بچه‌ها بهتره. تازه یه نفر هست که شاید بتونه عباسو خوب کنه. روشن با خوشحالی چند قدمی به همون نزدیک شد و دستمو گرفت.
کیه دخترم؟ دکتر سوهانی. میبری پیششو میگی از طرف حشمت خان اومدم. آقا جان اخماشو در هم کشید و گفت حشمت خان تو اونو از کجا دیدی؟ همه ساکت شدن و آقام به دهن من چش دوخت. اما من خودمو نباختم. آخه عموی خسروخانه فلج بود، راه نمیتونست بره. همین دکتر سوهانی خوبش کرد. آقام غضبناک گفت چیزی که به خاطر حشمت خان باشه نمیخوام. آب دهنمو به زور قورت دادم و گفتم خود عباس کجاست؟ بردیمش حموم آبجی. یه کم دیگه میریم دنبالش. دست آقا جونو گرفتم و گفتم این بچه باید فردا بتونه زن بگیره یا نه؟ باید زندگیشو پیش ببره یا نه؟ تا کی ماها هستیم و میتونیم خرجشو بدیم؟ هان. آقا از سر جاش بلند شد و من ترسیده به زور آب دهنمو قورت دادم. اون اگه میفهمید که من چیکار کردم حتما دوباره حالش به هم میخورد و زبونم لال از بین میرفت. و اونجا بود که متوجه شدم روشن حق داشت که چیزی بهش نگفته بود. منم از جان بلند شدم و دستای آقا جونو گرفتم. آقا جون، زمین کشاورزیت امسال دست منه. خودم محصولشو میارم و اینجا خالی میکنم برات. فقط خواهش میکنم به روستا بر نگرد که دوباره مردم دقت بدن. آقام خندید و سرمو بوسید. نمیشه شب بمونی آقا جان. باید بریم امارت. قول میدم اما که زود بیام. روشن از فرصت استفاده کرد و گفت میگم آقا، پس میتونم عباسو ببرم دکتر؟ برگشتم و با لبخند نگاهشون کردم و گفتم ببرش روشن. تازه هر دو تا پسرا رو بفرست سر کار تا پول در بیارن. اما مراقبشون باش. هرچی هم کم داشتین به من پیغام بدین براتون میفرستم. اون روز قبل از برگشتن یه دل سیر همه رو بغل گرفتم و بعد از اومدن راننده با یه دنیا دلتنگی و دعای خیر از خونه پدرم به سمت عمارت حرکت کردیم. خسروخان تو اتومبیل با آرامش نشسته بود و منم خوشحال بیرون رو نگاه می‌کردم تا برسیم. وقتی رسیدیم ازش تشکر کردم و خواستم پیاده بشم که صدام کرد. نخواستم این خوشحالی تو ضایع کنم، وگرنه حرف آخر من همونه که زدم. گفتم حرف منم همونه. خدا نگهدار. هوا تاریک بود و چراغ عمارت محسنم روشن. اما عمارتی که من توش بودم و چراغ اتاقم خاموش بود. آه کشیدم و خواستم خریدار رو جابجا کنم که خانم بزرگ اومد روی ایوون. سلام دادم و خواستم برم که صداش بالا رفت. کجا بودی؟ رفته بودم شهر خرید. به خانوادت که سر نزدی؟ من که کفری بودم برگشتم و به چشماش نگاه کردم و گفتم عیادت از پدر رو به قبلم ممنوعه؟ مگه روز اول بهت نگفتم حق نداری رفت و آمد کنی؟ بله گفتید، ولی منم از شوهرم اجازه گرفتم. حشمت خان با شنیدن صدای من ژولیده از اتاق محسنم روی ایوون اومد. خانم بزرگ نوچی کرد و از عمارت خودش به سمت ما حرکت کرد. حشمت خان دستی به موهاش کشید و خودشو به من رسون. کی برگشتی؟ تازه. فکر کردم شب میمونی. کجا؟ پیش کی؟ بی غیرتی و بی تفاوتی حدی داشت و حشمت خان از اون حد داشت عبور میکرد. یعنی براش اصلا مهم نبود که من شبو با خسرو خان کجا سر کنم. اون که نمیدونست قراره به خونه پدرم سر بزنم. پس چی با خودش فکر کرده بود؟ با تأسف نگاش کردم و دیگه منتظر نموندم تا خانم بزرگ بیاد و خودمو به اتاقم رسوندم و خریدامو گوشه اتاق گذاشتم. لباسمو عوض کردم و گوشه تخت دراز کشیدم. صدای خانم بزرگ که آروم ولی عصبانی داشت حشمتو مؤاخذه می‌کرد به گوشم رسید و من دلم خنک شد. چند دقیقه بعد با باز و بسته شدن در چشممو بستم. حشمت خان آروم زیر پتو خزید و صدام زد. میدونم بیداری. بفرمایید. چرا نگفتی برمیگردی؟ عصبانی بود و میخواست هرچی خانم بزرگ به سرش آورده بود و به سر من بیاره. منم که دیگه طاقت بی غیرتی و بی خیالیاشو نداشتم، تو جام نشستم و کلافه به سمتش برگشتم. هر چقدرم که من بدبخت باشم و این عروسی موقتی باشه، بازم زن شما. چطور به این سادگی میگید فکر نمی‌کردم برگردی؟ یعنی با خسرو خان کجا میرفتم و میموندم؟ اصلا براتون اهمیتی نداره زنی که اسم شما پشتشه شب کجا میخوابه؟ هان؟ محسنم بهم گفت که خسرو میخواد شب و رشت بمونه. جوش آوردم و دستمو دو طرف سرم گرفتم و گفتم حشمت خان، اصلا باورم نمیشه که از نزدیک شدن خسرو خان به خانوادتون هیچ واهمه‌ای ندارید. اخمش غلیظ‌تر شد و تو جاش نشست. حالا هر دو مقابل هم بودیم و از هم کفری. مثلا خسرو میخواد چیکار بکنه؟ مگه ندیدید اون شب چه جوری با من رفتار میکرد؟ اون داره علنا شما رو بی‌عرضه نشون میده. چطور براتون اصلا مهم نیست؟ چطور متوجه نمیشید؟ دستشو بالا برد و یکی محکم خوابون توی گوشم. و منی که هرگز از هیچ کسی تو گوشی نخورده بودم، اون شب گوشم سود کشید و برق از چشمم پرید.
ولی من آدم اشک ریختن و گریه کردن نبودم. دستمو به صورتم بردم و چند باری روی اون کشیدم و گفتم دستتون فقط برای من درازه، اما بیرون از اینجا مثل عروسکی هستید که نخش دست دیگرونه. اگرم حرفی زدم چون دلم میسوزه، ولی مثل این که حقتون همین زندگیه که عقلتون رو دادید دست 2 زن. و دیگه منتظر حرفش نشدم و پشتمو کردم بهش تا بخوابم. حشمتم از سر جاش بلند شد و رفت بیرون و در اونقدر به هم محکم کوبید که از جا پریدم. بعد از رفتنش با حرص به جای خالیش نگاه کردم و گفتم بدو برو پیش محسنم جونت تا بهت بگه چی کار کنی. این بود اون حشمت وحشی، این بود اون گیل خان، اون حشمت خان وحشی که ازش میگفتن. حالم به هم خورد. وقتی خوب حرصمو خالی کردم، صورتمو که میسوخت روی بالش گذاشتم و با حرص خوابیدم. صبح روز 13 به در قرار بود کل اعضای عمارت برای گردش به جنگل برن. همه چیز آماده بود و من و شالی هم کنار هم ایستاده بودیم تا بریم که یه دفعه در عمارت کوبیده شد و همه ساکت شدن. چشممون به در بود که نگهبان برگشت و گفت رباب خانم اومدن. پشت سر زنی ریز جثه با لباسای کوتاه و موهای درست کرده و صورت سرخ و سفیدش قدماشو به حیاط گذاشت و همون لحظه تو جمع پچی افتاد که نگو و نپرس. یکی میگفت چه خوشگل شده، یکی میگفت چقدر جوان شده و یکی دیگه هم میگفت خدا به داد ما برسه. شالی به من چسبید و من دلم براش کباب شد. ربابه اول از همه با محسنم بغل و روبوسی کرد و بعدم به خانم بزرگ سلام کرد، اما هیچ توجهی به شالی بیچاره نشون نداد و کنار پسرش مجید ایستاد. صورتشو بوسید و از دلتنگیاش برای پسرش تعریف کرد. مجید کیفور بادی به قوقب انداخت. آخ که چقدر اون لحظه دلم میخواست با چماق دنبالشون کنم. خسروخوار نگاهش به شالی افتاد و به ربابه اشاره زد تا کمی تحویلش بگیره. ربابه هم با اکراه اومد روبروی من ایستاد. دستشو به چونه دخترش گذاشت و بالاتر آورد. بزرگ شدی. صدای شکستن قلب شالی به گوشم رسید و من نگاه پر از نفرتمو به ربابه دوختم که یهو گفت تو دیگه کی هستی؟ با صدای رسا گفتم زن حشمت خانم. انگار چه خبر مهم و عجیبی شنیده باشه با چشمای گردش به حشمت خان نگاه کرد و رفت سمتش و گفت زن جدید گرفتی؟ پس چرا منو دعوت نکردی؟ این بار خسروخان که درست عین من از حضور ربابه ناراضی به نظر می رسید اشاره‌ای به کارگرا کرد و به حرف اومد. حرکت کنی دیر میشه. محسنم از میون جمعیت گفت ربابه جان با ما بیا. ربابه به سمت محسنم رفت و همه ما دنبال نگهبانه و کارگرا راه افتادیم تا جای دنجی وسط جنگل از حرکت ایستادیم. بساط مفصل 13 به در به سرعت برپا شد و هر کسی گوشه‌ای نشست. فقط آقا بزرگ و خانم بزرگ بودن که نتونستن بیان و بقیه اعضای خانواده همه بودن. ربابه خودش رو بین خسرو و مجید جا کرد و بقیه هم کنار هم روی فرش نشستیم. شالی بوق کرده فقط نگاهشون میکرد. دستشو گرفتم و گفتم شالی جان میخوای بریم گل بچینیم؟ بریم. از جا بلند شدیم تا بریم که ربابه دهنشو باز کرد. زن حشمت خال لالگی هم بلده، خیلی خوبه. دیگه نتونستم جلوی زبونمو بگیرم و با لبخند گفتم لالگی که نه، فقط بلدم چطور با بچه‌ها مهربون باشم. ربابه چینی به ابروش داد. بچه منه، بذارشو برو، نگران نباش، بالاخره واسه خودش یه سوراخ موشی چیزی پیدا میکنه تا مشغول باشه. خسروخان که حسابی کفری بود گفت با بچه درست صحبت کن. ربابه برگشت و بازوی خسروخان تو دستش گرفت. مگه غیر اینه خسرو؟ مگه همین بچه با حرف دروغش بین ما رو به هم نزد؟ شالی بی‌نوا آشکارا به گریه افتاده بود و من دیگه قاطی کرده بودم. واسه همین دستشو محکم گرفتم و به خودم چسبوندمش و گفتم شالی جان بیا بریم عزیزم. و دیگه به مشاجرات خسروخان و ربابه گوش نکردم و با شالی چند قدم اون طرفتر، جایی که هیچ صدایی نمی اومد، مشغول چیدن گل شدیم. یه دسته گل برای شالی و یکی هم برای خودم درست کردم و گفتم دوست داری به کی بدیش؟ به مامانم بدم، خیلی بده. روی 2 زانو روی زمین نشستم و گفتم نه قشنگم، چرا بد باشه؟ میگم عصبانی نشه. نمیدونم، هر جوری که خودت دوست داری. دست گلش رو گرفت و به سمت مادرش دوید. از دور نگاه کردم تا دوباره از حرفای اون زن بدجنس هرس نخورم. گلو از شالی گرفت و گذاشت روی زمین. شالی از همون کار مادرش خوشحال دوید به سمتم و دست گل دومو برداشت و برد سمت پدرش. خسروخان داشت با حشمت خان صحبت میکرد، ولی تا شالی رو دید با شادی بغلش کرد و گلو ازش قبول کرد و شالی هم با خنده کنارش نشست. سیبی برداشتم و کناری برای خودم نشستم و با خیال راحت مشغول خوردن شدم.
دخترای ماسنم بعد از خوردن خوراکی بلند شدن تا با توپ بازی کنن. همینجوری برای خودم نشسته بودم و میوه میخوردم که رباب بلند شد و صدام کرد. بلدی توپ بازی کنی؟ دور و برم و نگاهی کردم و وقتی دیدم با منه گفتم من؟ مگه کسی دیگه هم اینجا هست؟ آره بلدم. پس باشو بریم. اینقدر نخور. حشمت خان زن شاخ دوست نداره ها. میوه رو گذاشتم کنار و با لحن حس‌دراری گفتم خودم میدونم. و بعد لبخند زدم و بلند شدم. اولین بازی داژبال بود. 2 گروه شدیم و یه گروه وسط ایستاد و ما مشغول زدنشون با توپ شدیم. وقتی نوبت ما شد که بریم وسط، ایران دختر بزرگتر ماه‌صنم با تمام زوری که داشت اسممو صدا کرد و توپو محکم کوبید به صورتم و من نفهمیدم چی شد که چشمام سیاهی رفت و بی حال افتادم زمین و درد دماغم تا مغز استخونم رفت. هیچ کس اما اهمیتی به من و صورت پر از خونم نداد و بازی رو ادامه دادن. منم مجبور شدم خودمو بکشم کنار چشمه و با دستم دماغمو نگه دارم تا خونش بند بیاد. صدای خنده و شادی دخترای ماه‌صنم تو سرم چرخید و من به درخت تکیه دادم و سعی کردم با آبی که از چشمه میومد صورتمو بشورم که دست مردونه‌ای دستمالی رو به سمتم دراز کرد. سرمو بالا کردم و خسروخان رو دیدم. از اینکه حشمت خان خوش و خورم کنار ماه‌صنم نشسته بود و 2 تایی تخمه می‌خوردن حسابی لجم گرفت. زیر چشمی نگاهشون کردم و با بغض دستمالو از دست خسروخان گرفتم. 2 زانو کنارم نشست. دستمالو از دستم گرفت و اونو تو آب چشمه زد. راجع به هزاران دسیسه ی امارت چیزی بهت نگفته بودم؟ گفتم این دسیسه است. این اسمش کرمه. اینا کرم دارن. تو قراره ناسلامتی وارث حشمتو به دنیا بیاری. معلومه که حسودیشون میشه. نگاه معنا دارم و بهش دوختم و خسروخان با لبخند خون روی دماغمو پاک کرد. درد داری؟ بله که دارم. خیلی خوب. برو روی فرش بشین، دیگه هم با اینا نپر. این دفعه شاید من نباشم. دستمو به تنه درخت گرفتم و از جام بلند شدم و از جلوی چشمای ربابه و بقیه رفتیم روی فرش نشستیم. خسروخان صدا زد و یه نفر اومد. مراقب خانم باش، دماغشون خون نیاد. بعدم برگشت و عصبانی به ایران دخت توپید. ایران دخت. بله عمو جان. حواستو بیشتر به رفتارت جمع کن. همه ساکت شدن و ایران دخت با ترس از لحن پر از ناراحتی خسروخان به زور چشم میگفت و دوباره مشغول بازی شدن. از بیکاری داشتم اطرافمو نگاه میکردم که روی درخت یه قورباغه دیدم. یه قورباغه زشت و سبز و بد ترکیب که روی درخت قورقور میکرد. آروم از جا بلند شدم و تو دستم گرفتمش و گفتم چرا تنهایی کوچولو؟ بهار شد و ونگ ونگ شما هم شروع شد. و همینجوری که نگاش میکردم فکری به سرم رسید. قورباغه رو توی مشتم قایم کردم و به سمت دخترای ماه‌صنم حرکت کردم و آروم از پشت یقه لباس ایران دخت ولش کردم تا بره پایین. اونقدر آروم و یواش این کارو کردم و اونقدر اونا مشغول بودن که فکر کنم کسی متوجه نشد این کارو من کردم. و تا ایران دخت متوجه قورباغه بشه من سر جام نشسته بودم. اول فکر کرد برگ درخت رفته پایین، اما همین که قورباغه بی‌نوا شروع به جهیدن کرد جیغ ایران دخت رفت توی آسمون. با لذت به آسمون نگاه کردم و به صدای جیغ و داد و کمک خواستن ایران دخت گوش دادم. جمع حسابی به هم ریخت و تا قورباغه رو بیرون نیاوردن هیچ کس سر جاش آروم نشست. داشتم به این فکر می‌کردم که برای یه قورباغه چه بلبشویی به راه انداختن، اما دماغ کبود و پر از خون من هیچ اهمیتی برای هیچ کدومشون نداشت. توی اون بلبشو حتی حشمت خانم برای درآوردن اون حیوان بیچاره دستشو تا آرنج کرده بود توی یقه دخترش. خسرو کنار شالی نشسته بود و به اون نمایش مسخره نگاه می‌کرد. بعد جنسانه لبخندی روی لبم نشونده بودم و به رو خیره شده بودم. ایران دخت اونقدر اشک ریخته بود و ترسیده بود که حتی وقتی ناهار رو آوردن نتونست یه لقمه هم ازش برداره. ولی من با لذت کبابمو تا آخر خوردم. ربابه هم که انگار خسرو چه جواهر الماس نشونی باشه چسبیده بود به شوهرش و حتی یه لحظه هم تنهاش نمیذاشت. بعد از خوردن کاهو با سرکه تصمیم گرفتیم کمی پیاده روی کنیم و به سمت عمارت برگردیم. من عقب‌تر از همه راه رفتم تا کسی نتونه دوباره آزاری به هم برسونه. شالی کنار مادرش قدم برمی داشت و من از پشت نگاهشون میکردم تا اینکه نزدیک طویله خونه مشرزا رسیدیم. بوی کود تازه که بیرون طویله انبار شده بود به دماغمون رسید و همه شروع کردن به اخ و پیف کردن. بازم بعد جنسیم گل کرد و به جبران اون شبی که توی خونه خسروخان دعوت بودیم خودمو از پشت سر به مهین دخت رسوندم و درست وقتی دماغ به دست با چشمای نیمه باز داشت از کنار تله کود رد میشد پامو یواش گرفتم به پشت پاش و با کله فرو رفت توی کثافت. وای که اگه تنها بودم از خوشی میزدم زیر خنده.
اونقدر که اشک از چشمام سرازیر بشه. مهین دخت داد میکشید و گریه میکرد و تلاش میکرد تا کود گاوی رو از روی صورتش پاک کنه. دستپاچگی محسنم و دختراش برای من فوق‌العاده لذت بخش بود و احساس میکردم انتقام اون همه تأخیر رو ازشون تونستم بگیرم. مهین دختو با عجله بردن و حالا فقط من مونده بودم و خسرو و شالی که همراه با ربابه داشت حرکت میکرد. خسرو خان اومد نزدیکم و زیر گوشم آروم زمزمه کرد: تو هم بدک نیستی یا؟ گفتم کسی نباید با من در بیفته، وگرنه حسابش با کرام الکاتبینه. و شونم و با بیخیالی بالا انداختم و خسرو خان با خوشی دست توی جیبش فرو برد. تا برسیم امارت هوا تاریک شده بود و همه در تدارک شام بودن. آش رشته رو توی امارت آقا بزرگ خوردیم و بعد از شام همه دور هم جمع شده بودیم. آقا بزرگ خطاب به ربابه گفت: ربابه، خیلی وقت بود ندیده بودمت. ربابه اشوه‌ای اومد: منم دلم برای شما تنگ شده بود آقا بزرگ. دیگه جایی نرو. این امارت وارث میخواد. این خونه نیاز به مرد داره. ربابه با عشق به مجیدش نگاه کرد و گفت: 2 پسر دارم، پشت و پناه شما و پدرشون میشن. خیالتون تخت. خانم بزرگ که حسابی هرسی شده بود گفت: انشالله آشلی هم یه همبازی برای حسین به دنیا میاره. ربابه اما نگاه عاقلانه در صفیحانه‌ای کرد و با عشق گفت: بعدش نباشه خانم بزرگ. بهتر نبود یکی رو بیارید که تو خانواده‌شون پسرزایی باشه؟ خانم بزرگ با حرص گفت: پسرزایی به این چیزا نیست. به کلثوم گفتم حواسش به خورد و خوراکشون باشه. آقا بزرگ یهو گفت: ربابه، بی خبر اومدی. ربابه پا روی پا انداخت و با لبخند به خسروخان نگاه کرد. ولی تا خواست جواب بده محسنم به حرف اومد: حتما دیده دور شوهرش رو گرگ گرفته، اومده پی زندگیش. ربابه چشمکی زد و شکم به یقین تبدیل شد که محسنم بهش پیغام داده بود و اونو از ریز صحبتای خسرو با خبر کرده بود. شایدم خسروخان خواسته بود اینجوری ربابه رو برگردونه. اگه اینجوری بود از زیرکش حسابی خوشم اومده بود و به چهره خوشحال شالی که نگاه می‌کردم واقعا از ته دل براش خوشحال می‌شدم. داشتم با شوق به شالی نگاه می‌کردم که ربابه گفت: هفته دیگه برادرم و خالتیا همراه با داماد میرسن اینجا. همه چیز برای نامزدی آماده است. محسنم خوشحال گفت: قدمشون سر چشم. مشخص بود قرار مدار خواستگاری از قبل گذاشته شده و امارت از فردای اون شب تو حول و ولای آماده شدن برای مراسم خواستگاری افتاد. هر کسی کاری میکرد و منم بعد از اومدن ربابه حسابی بیکار شده بودم. آخه دیگه شالی هم بهم سر نمیزد. واسه همین تصمیم گرفتم خودمو مشغول به چیزی کنم. از حیاط پشتی عمارت جایی دور از همه ساختمونا زمینی رو پیدا کردم. مرغوب و آماده کشت بود. به کلثوم گفتم به چند تا از کارگرای عمارت خبر بده تا برام بیل بزنن و خودمم بذر علایی رو از انبار انتخاب کردم تا اونجا خیار و گوجه بکارم. از طرفی هم چون دیگه دختر حسین نجار نبودم و اون همه آدم چشمشون به من بود نمیتونستم مثل قدیم زیاده روی کنم. برای همین خیلی تلاش میکردم که رفتارم به خانم عمارت بخوره، نه به یه رعیت زاده یه روستایی. یادم نزدیکای ظهر خسرو خان از در عمارت وارد شد و با دیدن من لبخند به لب شالی رو صدا کرد تا بیا. شالی بدو اومد سمتش. سلام پدر. بله. نمیخواستی که شاورسی یاد بگیری؟ میتونی بری پیش آشلی. شالی اخمی در هم کشید. اما مادر اجازه نمیده بیرون برم. من اجازه میدم. برو بابا. پشت سرش ربابه اومد. شالی خودش رو با خنده به من رسوند و تو بغلم جا گرفت. بذر خیار رو دستش دادم تا توی سوراخی که ایجاد کرده بودم بریزه. خودم هم گوشم پیش ربابه بود که چطور با عشوه با شوهرش حرف میزنه. خسرو خان، این دختر همش بره بیرون سیاه میشه. چند سال دیگه میمونه رو دستمونا. گفته باشم بمونه. مگه دنبال شوهر فرستادم براش؟ وا، چه حرفایی میزنی؟ دختر باید شوهر کنه دیگه. 2 سال دیگه نشونش میکنن، چند سال بعد هم میبرنش. خیلی خوب، بس زن، اینقدر خیال بافی نکن. نهار بیار که گرسنمه. پسرم مجید هوس کباب قاز کرده بود، دادم واسش آماده کردن. خسرو خان گفت: مگه شالی دیروز نگفت آش میخوام؟ چرا واسش نپختین؟ اونو ولش کن، بچه است، حالیش نمیشه و زود یادش میره. حرف میزدن و دور میشدن و هرچی صدا دورتر میشد بیشتر دلم میخواست شالی دختر من بود. بیشتر دوست داشتم حق اون زنی که دیوونه رو کف دستش بذارم و کاری کنم خسرو خان ولش کنه. یه نفس عمیق اعصاب خرابم و کمی آروم کرد و یادم انداخت که بهتره به بدبختیای خودم فکر کنم تا دیگرون. یاد پاکتی که محسنم داده بود افتادم و اینکه باید زودتر تصمیم راجع به حشمت خان بیورزه دهنبین میگرفتم. حشمت خانی که هرگز فکر نمی‌کردم تا این اندازه ازش بدم بیاد.
آهی کشیدم و تا اومدنش خودم رو کنار شالی مشغول کردم و از کلثوم خواستم تا مقداری آش برای غروب بار بذاره و شالی رو به امارت خودم بردم. حشمت خان که اومد خسته بود و کلافه. با دیدن شالی لبخند به لبش اومد و بغلش کرد. با هم دور سفره نشستیم و برخلاف روزای گذشته که همش اخم و تخم بود، اون روز هیچ کدوممون اخم نکردیم. که یهو شالی گفت